خدمت دوستان عزیز. قراره که بعد کلی مدت یه ویدیو بذارم. امروز قراره که به صورت رندوم بریم یه دوئل مولتی پلیگر و ببینیم که این بار میخوام به صورت اسنایپ بازی کنم. بازی رو قبلا همیشه شاتگان بازی میکردم ولی الان اسنایپ بازی میکنم. از این به بعد ویدیوهای کال آف زیاد میذاریم. خب بریم یه دونه دوئل پیدا کنیم. بریم برای دوئل، بریم برای بازی. بنویسم بازی رو. ایناش سب نذاشت. رو میزنیم بی رفت و بس تو میاد از در تو میدونه شب و هست شما باید تو بسی ها یا بچه ها میگن حلاله ولی این بسا رو باید تو فضا بشنویم. یه شب و دف زدیم یه شب و هف زدیم همه صفا بهت میاد دنه جواد شدیم جیم آماله عکس و لمن هرکی صبح شاف شب تو سنگ و غربه اینه که سوخت نیست تو دست تو لمنش دی ان ایش خورد روی جنگ و بلده میدونم چرا رو با گیزرمه میگم چقدر بیادبه 2-1 بازی. من اومدم داخل روم دیدم که یه نفر بود بقیه رو کیک کرد. گفت که فکر کنم دوئل 1-2 بودم عادلانه نیست. کنم نایف آزاد نبود. کاری میکنم بیا بره دکونه بازدار شدم تا دیدن این گل شلوغه خوبه که تو گوستم میفهمی کی شکونه بعد 15 سال تازه رفته تو خونه بعد 16 سال چی قراره بخونه میخونه کیا وقتی ما رفتیم نمیره خونه گل بو میکشه پی کونه سفید کنه نجیل خور ملکه نه حوزه علمیم نه دنبال صدقه با کدر ملیم نمیرم تو تلویزیون و کسا شعر میگم هم نظامی ها برم منو پاسه اسمیدم ملهای انقلابی شدم جاودان توی زخاره خای ما نشستی تو پای کام آدمای زیادی هم میفروشی لابلاش مگه نمیتونی که این بازی مال ما تا میخوام بزنمش یاروه میزنه. من تازه اسنایپی شروع کردم، حقیقتش زیاد بلد نیستم. پس لطفا اگه میخوام فوش بدین برم فوش بدین زنی یه ما از بازی اسنایپ هم بگذارم. مثل بلد و دست و بارم بریدم تو هم و بمونه رد بای گریزم این گورو بد کندم اصلا خود رسمندم خیلی ها این گورو من کندم ندیدی بودی ولی روز بچم بس میرسی نوبت دیرشون رد داری چرا تو بستی توزیه رو اگه صحبت میشی جنگ واسه اون که تو هست میشی شد گوره علاشی باشی من موملم باشی نبدن نخوش گلینم باشی مصرف گورو اینقدر نفت این گوره علاشی باشی من موملم باشی نبدن نخوش گلینم مصرف گورو نگو منو نباشی دیگرش منم آجورو میشم بس رفتی گوشه آماده باشم موزیکم نمیدونن از کجا اومدن کجا میرم همه گیر کردن و سر دوراییم کل زندگیمو گرفتن تا مثلث دایره واقعی شده چیزایی که رویا دیدم پیشگویی الانم واسه سال دیگم نمیام اگه بیام من مثل سونامیم همه روزایی که گذشت واسم پیله و تاره و یارو همش سعید و دنبال کیر شغاله میذارم تو دم در مثل کیسه زباله طوری دوباره اومده زنه بی تو بگاره با کلمات میسازم برا جهنم کل راه پیاده رفتم و راه بلدم دنبال مسابقه نمیرم تو که بردم هرچی میرم جلو من فقط خودم عقبم که صدا تو سرم کلیسا همه درا قفل بودن و ما هم که کلیسا خودشون باید میکنم تو فریستایل خودم مدیوم و بوره درونم فریستایل خطشو بگیری میره رو ویدیو لاینر تنها میری بالا شدی جیمی کارتر گنگ سری آفریق باشی اگانشه ما گنگمون توی بانک تو کارتر بود شدم به هیپ گم شدم تو ریت به جنگ شوریت تو شب بیننین بود شدم به هیپ گم شدم تو ریت به جنگ شوریت تو شب بیننین Remix boy.
زد. حاجی این اومده رگباری آورده، منم بخوام میتونم رگباری برم. فشاریه. رفتیدیم تو این جهان تنگ بنا شده، این ارواح مطلوق مردگان رها شده، با گوشه چشم نگاهمون میکردن آجرا، تو خونه بیون خونه های فقر. وقتی که باد جدایی آواز شد، آخرین استکاک دست ما ساز شد، من از پشت کشیده شدم توی طوفان، من پنجه ها مشت تو پنجه ها باز شد. از اون روز که تو سایه ها جدا شدیم، مثل همه همسایه ها جدا شدیم، دو جبونه زندگی که تو روز تقسیم شاخه ها جدا شدیم. هوای شاخه من شک شد، دور از شاخه تو شاخه من تک شد، تا آخرین لحظه رسیدی به بودم، تا فهمیدم درخت این قافله بیچک شد. بقل خوب زدشی بابا. این هی خدا این ندارم. یه سری چیزا به دلت نمیگه، با این سه تا عشقا بشن نفیره، کاش میشد تا حتی به کف پیچه که باز ببینم تو لعنتی. از خودم پرم یا حتی نمیدونم، بد نبودم من هر مدلی بودم، بس شد و یه من شکوندم همه چی، این آدم بد اخلاقه میدونم. هر جایی ها رو تحویل نگیری، هر جایی اسکش تفنگ منو برداشت، گان منو برداشت، گان دوست. بی اهمیت به همه شک داشته باش، برمیاد همه چیه، همه شیر حلال نخوردت جفریدنش که به من زدم فکری زدم ایده‌های نو شد زیر ذهنم قبلت استرس دارم همه بابت حس میکنم داشتان سر کارم کسایی که بغل کردم همه لبه دارم زخمم تو و بیرون نفس راحت میکشم وقتی نیستم پیشم آدمایی که تو موقعیت بیشتر میشن، راست خواستم که پیش دستی کرد دوست بیچا نکن هیچ کس هیچ وقت عدب آدم بیادب نکن، گشتگی بکش گوشت سگ نکن، تو خونه گریه کن تو کوچه بند نشو، نشونه هیچ کس سنده پشت پرده تو خوشحال نمیشه خوشید کسی خواه آدمای قشنگ تو سراری اون که تو شرایط ضروری تجیب گذاشت و مون کنارت بگو بشنفی. ولی اگه فشار نمیشه گان نمیکشید خیلی خوب میشد. از بچگی به هم گفتن بزرگ میشی یادت میره، من کوچیک شدم و یادم موند و این یادم داد که واقعیت همیشه خلافت گفته هاشون خواهد بود. نقطه این آهنگ حالت روحی الان منه، نه خوشگله از عشق آب پسر لباس مهمونی خوبه نه توی ماشین وسط یه جاده پر از منظره قشنگ، نه خوبه نه بد نه درسته نه غلط، نه سیاه نه سفید خاکستریه، این یعنی رنگ واقعیت، واقعیتی که میگه کل زندگی بازیه، رویاهات میکشنت جلو خاطراتت میکشنت عقب، چی میمونه ازت یه چیزی میشی به عمق افکار تو به طول زندگی. کجاست؟ پیداشم نیست. بازی خیلی خواهی داشت پس اگه نداری وجود بهتره بکنید بحثاری تو بود تا نکردی به جای فرود تو بود باز بدونی که این بازی مال ما داشت هرکی موندش تو این بازی خیلی خواهی داشت پس اگه نداری وجود بهتره تا من میخوام اینو بزنم این میزنه کشو اصلا رو مخمه چشمامو وا میکنم صفو نگاه میکنم کفشامو پا میکنم بعدم در رو وا میکنم خدا شده یه بار من زدمش و اما آخر بازی اینه. بای. خب دوستان تا ویدیو دیگه بای بای.